در جهان امروزه دانستن زبان‌های خارجی یک برتریت مهم میباشد. کودکان سنی 7-11 ساله قابلیت خوبی زبان آموزی دارد، زیرا مغز آنها هنوز فصیح بوده تلفظ و لغت نو را به آسانی می‌آموزند. تجربه دیگر دولت‌ها نشان می‌دهد که آموزش زبان از خردسالی، مثلا برنامه‌های دو زبانه در مکتب‌ها یا کورس‌های ویژه زبان خارجی برای کودکان به زودی نتیجه داده کودک می‌تواند در سن مکتبی الکی به 2 یا 3 زبان حرف زند. در مانند در دوره شوروی تعلیم زبان روسی از صنف‌های پایانی جای داشت و امروزها آموزش زبان انگلیسی و دیگر زبان‌ها نیز از سن خرد معمول گردیده است. برای کودک زبان آموزی باید چون بازی و شوق اجرا شود، نه وظیفه سختگیرانه. والدین می توانند در خانه برنامه‌های یا ویدیوی مولتی مدیوی تعلیمی را به زبان خارجی انگلیسی، روسی یا هر زبانی که می‌خواهند آموزند فراهم کنند. مثلا تماشای فیلم‌های تصویری کودکانه با زبان انگلیسی یا شنیدن سرودهای ساده با زبان خارجی می‌تواند هم وقت خوشی و هم آموزش باشد. همچنین والدین می توانند یک چند کلمه یا عباره عادی زبان خارجی را در گفتگو با کودک استفاده کنند تا او آنها را تدریجاً از خود نماید. آموزگاران زبان نیز باید درس‌ها را شوق‌آور سازند، با رسم و سرود، با بازی‌های لغت آموزی، تا که کودکان زبان را دوست دارد. مهم آن است که کودک درک کند زبان کلید درهای نوی دانش است. به واسطه آن میتوان با دوستان در سراسر دنیا ارتباط کند یا از فیلم و کتاب‌های زیاد بهره برد. اگر آموزش از خردی آغاز شود، در نورسی او الکی با یک زبان خارجی خود را آزاد حس خواهد کرد که این زمینه برای موفقیت‌های بعدی می شود. دوستان گرامی، آیا شما این تجربه ها را انجام داده اید؟ نظر خویش را به ما ارسال نمایید. شریک برنامه ما شرکتی لین دیوید می باشد. لین دیوید، برای تمام عائله.